مهناز، آی مهناز، قشنگ بانو. زنگ زدم باید درد دل کنم، سنگ صبره. نه بابا خوشحال چه، اینا خنده های عصبی اساسی مونه بپریده، دوباره بزن سوسکی برای زخمی کرد این برپریده. آره بس برات بگم، آی مهناز، آی مهناز، ببین چند روز مادر پشوارم زنگ زد گفتش برای عید میخوای من عیدی بیاری، سه شنبه تو من شاشم کنم مسافرم. آره دیگه، آره این کار میکنه بنده خداست، خیلی ساده است. آره دیگه، من نه چیز خاصی مد نظرم نبود، ولی گفتم میرم میگم چیز خوب براش میخرم. حالا گوش بده، نیم ساعت بعدش این مونه برپریده فضول فامیل زنگ زد به من جالی بزن. آره زنگ زد گفتش میخوای برای مادر چی بخری، گفتم چیز خاصی مد نظرم نیست، برام یه چیز خوب براش میخرم. گفت ببین به نظرم امسال برای چیزی نخرید، چون هر سال کادو میخرید کلی ایراد میگیره و اینا. بعد امسال کرونا بود، اوضاع مالیمون خوب نبوده. گفتم والله کرونا برای هر کی بد بوده، برای شما که عالی بوده، شما حسابی سود کردید توی کرونا. آره خیلی وضع مالیش خوب شده سبیته. آره بعد دیگه کلی مخ منو زد که واری نگیریم و فلان و اینا. منم گفتم ول کن بابا، حالا اینکه انقدر وضعیتش خوب میکاد نگیر، من کجا برم کادو بگیرم دیگه. گفت اتحاد جاری ها حسابی مخ منو زد. منم گفتم باشه نمیگیریم کادو. آره دقیقا همینجوری من خر کرد. هیچ چیزی که دختر، منم رو حساب اینکه این واقعا این کارو نمیکنه، گفتم دیگه این نمیاد که این دروغ به این گندگیو به من بگه. شبش هم که خوابیده بودم، یعنی فردا تو خزن خونه مادر شدم، شبش همش دچار نشخوار ذهنی شده بودم، نکنه کادو ببره، نکنه آبروم بره، نکنه زشت باشه، نکنه برای من بد باشه و اینا. ولی گفتم نه، بهش اعتماد کردم، گفتم نه چیز نمیخرم. موقع آره دیگه دقیقا سه‌شنبه هم خواستم برم خونه مادر شوهرم، همش به ذهنم افتاد کادو بخرم، ولی گفتم نه نخرم زشته، اون گفته کادو نمیگه، من کادو نمیگیرم. سر راهم دیدم تو گل هستش، چیدم اونا رو، گفتم همینجوری میگم به مادر شوهرم. آره رفتم خونه مادر شوهرم. ببین همین در باز کردم رفتم بشینم، اصلا وارد سالن که شدم اصلا حالم بد شد. بذار بهت بگم چی دیدم. همونجا گفتم خارش روزگار خار، بگو سلیته بانو چیکار کرده بود برای یه سبد گل اوردو که اندازه کل هیکل من بود. سبده واروش زده بود از طرف عروس گل مهربونت مونا جان. ببین این دو تا گلی که دست من بود همونجا پرپر شد، خودشون را خدا گفت. وای اصلا تو بگو، من فشارم رسید روی 425، انقدر حالم بد شده بود، سرم گیج میرفت دیگه، همینجور خندی عصبی. متشکرم کجا انقدر میخندی، اصلا من اینجوری هم دیگه ناراحت میشم میخندم. الان ناراحتم دیگه، از دیرو خودم بطن به گلگاه زبون. وای انقدر ناراحت شدم که نگو، حالا اون نبود که فقط یه دفعه مادر شوهرم اینجوری دستش اوورد که مونا جون انگشترم برام خیلی طلا سفیده. گفت مادر این مونا خیلی خانمه، خیلی به فکر منه، منو انقدر سوزون. من اصلا انقدر ناراحت شدم. آره منم اومدم گفتم اشتباه هم کردم، گفتم آره مادر من خواستم کادو بگم، مونا به من گفت نگیری فلان اینا. مادر تو چرا اینقدر جاری حسودی هستی، چرا میخوای زیرا به اون بیچاره بزنی، اون اینقدر مهربونه، اینقدر لطف داره، قشنگ خرش کرده دیگه، اونو بردو تو زمین خود. حالا من هر چی میگفتم خودم بیشتر ضایع میکردم، آبروم رفت دیگه، اینقدر ناراحت شدم، اینقدر اصلا حالم بد شده بود دیگه. بیا دوباره منو این سوسکی منو زخمی کرد بابا. آره دیگه نه، من ببین من ناراحت نمیشم، اینا دنیاشون کوچیکه، فقط هرس میخورن جگر من سوزون. یه خنده های عصبی از سر من بر نمیداره که. آره عزیزم، آره حسابی عصبم خورد کرد دیگه. بیا دیگه اینم شد عیدی مادر شوهر من که فقط من زایه شدم، اون خودش رو شیرین کرد. ببین چقدر خرج کرد برای عیدی. آره قربونت برم، چه کنم این جاری ورپریده و فضول و حسود، ببین چه برای من سر من رو برد. قربونت برم، آره تا مراقب خودت باش، موضوع باش دیگه، من اینو میام برای تعریف میکنم، داستان بشه، درس عبرت بشه که تو اینجوری زخمی نشی، به جاری اعتماد نکن، اتحادی به نام اتحاد جاری وجود نداره. قربونت عزیزم، مراقب خودت باش، خدا نگهدار.